مسئله 1.10. توی این مسئله یک قاب ترسیم شده که داره یک نیروی 4 کیلو پوندی به انتهاش وارد میشه. صورت سوال میگه که اگر این عضو بیدی که تکی هم هست، دوبل نیست، یه عرضش باشه 1 اینچ و ضخامتش هم باشه 1/2 اینچ، تیکنسش 1/2 اینچ باشه و قطر پین ها هم 3/8 اینچ باشه، حالا بیاید و ماکسیموم تنش عمودی رو در این عضو پیدا کنید به شرطی که تتا در قسمت الف زاویهش 0 باشه و در قسمت ب زاویهش 90 درجه باشه. خب ابتدا لازمه که بیایم و نیروی داخل عضو بیدی رو حساب کنیم با استفاده از اطلاعاتمون توی استاتیک. این قاب رو من اجزایش رو جدا بکنم. الان یک عضو به این ترتیب داریم که یک نیروی 4 کیلو پوندی با زاویه تتا داره اینجا وارد میشه و یه عضو بیدی هم داره، این هم عضو بیدی که اینجا من ترسیمش میکنم. عضو بیدی یک عضو دو نیرویی یا دو سرمفصله، یعنی نیرو در راستای پین ها هست. پس نیرو تو نقطه بی یا به این صورت هست یا به صورت معکوس از این طرف، تفاوتی نمیکنه. من فعلا به این شکل میگیرمش. اگر نیرو رو به بالا باشه در عضو بیدی نیرو رو به پایین میشه و توجه بکنید که عضو بیدی فشاری میشه، ولی اگر نیرو رو به پایین باشه در عضو بیدی جهتها معکوس میشه و عضو بیدی تحت کشش قرار میگیره. این رو بایستی در نظر داشته باشید. خب توی نقطه آ هم دو تا عکس العمل تکیه‌گاهی وجود داره، پس من اینجا اسمشو میذارم بی وای و اینجا هم آی ایکس و آی وای. خب میام و توی عضو ABC، توی این عضو بزرگ یک گشتاور می نویسم حول نقطه آ. پس گشتاور حول نقطه آ میخوام بگیرم. میام این نیروی 4 رو هم تجزیهش میکنم به یک مؤلفه 4 کوسینوس تتا و یک مؤلفه 4 سینوس تتا. خب می نویسم سیگما ام حول نقطه آ برابر با 0، علامت ساعتگرد رو مثبت میگیرم، پاد ساعتگرد رو منفی میگیرم. خب اگر حول نقطه آ گشتاور بگیریم ما یک نیروی 4 سینوسی داریم که به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس می نویسم 4 سینوس تتا ضرب در فاصلش هم میشه بازو این مقدار. و این مقدار چقدر هست توی شکل؟ اگر توی شکل توجه بکنید این طول هست 18 اینچ. پس طول افقی یعنی بازویی که ما لازم داریم میشه 18 کوسینوس 30 درجه. خب پس ضرب در اینها رو پاک کنیم، ضرب در 18 کوسینوس 30 درجه. این مال نیروی 4 سینوسی، مال 4 سینوسی. خب حالا یه 4 کوسینوس هم دارم. 4 کوسینوس به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس می نویسم منهای با 4 کوسینوس تتا ضرب در خب بازوش میشه این طول. این طول رو اگر بخوایم پیدا کنیم توی این مثلث میشه ضلع روبروی زاویه 30 درجه که میشه نصف وتر. پس میشه ضرب در 9. اگر این طول 18 باشه این طول 9 هست. پس ضرب در 9، ضرب در 9. خب دیگه چی داریم؟ یه دونه بی وای داریم که جهتش رو همینجوری رو به بالا فعلا گرفتم. بی وای هم به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس می‌نویسم منهای بی وای ضرب در خب فاصلش هم میشه این طول. این طول به اصطلاح میشه 12 کوسینوس 30 درجه. پس ضرب در 12 کوسینوس 30 درجه مساوی 0. خب ما از این معادله میتونیم مقدار بی وای رو حساب کنیم. متوش وابسته به تتا هست، پس دیگه داره تتا رو ما چند بگیریم. خب این مقدار بی وای از این رابطه پیدا میشه. من بقیه رو پاک میکنم. خب حالا بیایم توی قسمت های مختلف. توی قسمت اول اجازه بدید این مقادیر باشه که بتونیم راجبش تحلیل بکنیم. اجازه بدید توی قسمت اول که آ هست که تتا هست 0 من معادله رو بازنویسی کنم. اگر تتا 0 باشه توی این معادله بیایم به جای تتا 0 بذاریم این تیکه اول حذف میشه و
این کوسینوس تتا هم میشود 1. کوسینوس 0 میشه 1. پس میشه منهای 4 ضرب در 9 میشه منهای 36 برابر با این بی وای میره اون طرف تساوی برابر با بی وای ضرب در 12 کوسینوس 30 درجه و میتونیم بی وای رو حساب کنیم. مقدار بی وای میشود 36 تقسیم بر 12 تقسیم بر کوسینوس 30 درجه میشه 3.46 کیلو پوند. خب این مقدار بی وای البته مقدارش منفی میشه دیگه، منهای 3.46. مقدار بی وای که منفی شد معنیش اینه که اینجا جهت برعکس بوده، جهت رو به پایین بود و اگر جهت رو به پایین باشه رو خود عضو بی وای عضوها کششی میشه، عضو بی وای عضو بی دی کششی میشه و اگر عضو بی دی کششی بشه و بخواد ببره از محل پینه ها میبره. پس من برای اینکه تنش رو توی عضو بی دی پیدا بکنم می نویسم سیگما برابر با نیرو که هست 3.46 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر مساحت. خب عرض عضو بی دی بوده 1 اینچ، پس 1 اینچ منهای با قطر پین چون از محل پین داره میبره، قطر پین هم هست 3/8 اینچ منهای 3/8 اینچ ضرب در ضخامت پین هم ضخامت عضو هم بوده 1/2 اینچ پس ضرب در نیم. میتونم به این وسیله تنش رو توی این عضو حساب کنم. خب اول مخرج رو حساب کنم، یک منهای 3/8 ضرب در نیم و میشه ممیز 31.25 بایستی 3.46 ضرب در 10 به توان 3 رو تقسیم کنم به 3.46 ضرب در 3.46 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر ممیز تقسیم بر 1 منهای با 3/8 تقسیم بر نیم. اشتباه مقدارش رو حساب کنم، یک مقدار دیگه حساب کنم 3.46 تقسیم بر 1 منهای با 3/8 تقسیم بر نیم. خب میشه 11 ممیز تقریبا 1/10 KSI 11 ممیز 1 یا 11,000 PSI. این میشه تنش توی عضو BD به شرط آنکه زاویه 0 باشه. حالا اگر زاویه 90 درجه باشه، اگر زاویه 90 درجه باشه من مجدد رابطه رو بازنویسی میکنم. زاویه 90 درجه پس در قسمت B تتا مساوی 90 گرفتیم. خب تتا که بگید 90 کوسینوس 90 میشه 0 یعنی این عبارت هست میشه و سینوس 90 میشه 1 پس میشه 4 ضرب در 18 کوسینوس سی منهای کوسینوس سی منهای بی وای رو هم یه باره ببریم اون طرف تساوی دیگه، پس مساوی میشه با بی وای ضرب در 12 کوسینوس سی. خب این کوسینوس سی ها ساده میشه از دو طرف و بی وای مقدارش به دست میاد. بی وای میشه 4 ضرب در 18 تقسیم بر 12. بی وای میشه 6. خب 6 کیلو پوند. خب حالا میام تنش رو حساب کنم. وقتی که الان که بی وای مثبت در اومد یعنی جهتش درست بوده و عضو بی دی در این حالت تحت فشار قرار میگیره. وقتی تحت فشار قرار بگیره از بین دو تا سوراخ عملاً قطعه خراب میشه و لازم مساحت رو کامل بذاریم. پس می‌نویسم سیگما برابر با نیرو که از 6000 تا تقسیم بر مساحت هم بوده 1 اینچ عرض این عضو و ضخامتش رو هم داشتیم 1/2 اینچ پس ممیز نیم. خب به راحتی مقدارش حساب میشه 12 KSI یا 12,000 PSI. پس در حالتی که تتا 0 باشه بایستی مساحت نت رو مساحت خالص اینجا رو بگذاریم و در حالتی که تتا 90 باشه چون این عضو تحت فشار قرار میگیره لازمه که مساحت بین دو تا پین ها رو قرار بدیم.